قرمزی لبای تو هیچ مداد رنگی نیست.
چیه؟ Why you bullying me? بلیتش رو بهتون بگم. بلیتش پنجشنبه جمعه 180 تومنه، وسط هفته 150 تومنه. اگه لوازم هم ندارید اشکال نداره، چون لوازم خیلی گرون شده این روزا که همه چی گرون شده، لوازم گرون شده. میتونید اینجا بیاید آنلاین، میتونید اصلا آنلاین رزرو کنید، هم بلیتتون رو هم لباس و عینک و مینک و همه چی هم داره. چوبش رو 150 تومن میتونید اجاره کنید، عینک 50 تومن، لباس کاپشن و شلوار هم حدود 100 خورده‌ای میشه، چوب هم میشه 100 خورده‌ای. پشت سر رو اگه نگاه کنید اینجا همه جا سفیده ولی کوههای تهران زرده. داری ویدیو میگیری؟ آره. ما نسبت به درجه مربیمون حق و تدریس میگیریم. مربی درجه 3 داریم، درجه 2 داریم، درجه 1. بله. روز کاملش هم کسی که خیلی مبتدیه، یعنی دفعه اولشه، خیلی تا چقدر میتونه نیست یاد که بگیره؟ بگیم حتما 8 تا میتونه یاد بگیره توی روز. آموزش مقدماتیمون 6 تا 8 جلسه حتما نیاز داره. 6 تا 8 جلسه که حالا اسکی نکرده اندازه خودتون میرین اسکی رو تمرین کنید. حالا عده‌ای هستن میخوان برن تو تیم‌ها شرکت کنن، مسابقات شرکت کنن، اون بیشتر کار میکنه، اسکی رو قبول کنه. آقا دمت گرم. آقا دمت گرم. خیلی آقا. روز خوبی داشته باش. خیلی آقا.